سلام دوستان، مستر سیگنال هستم. به چنل یوتیوب من و دوره EST خیلی خوش اومدید. بالاخره به آخرین تکنیک از 16 تا تکنیک دوره EST رسیدیم. این جلسه آخر نیست، ولی آخرین تکنیکیه که قراره داخل دوره EST بهتون آموزش بدم و 16 تا تکنیکی که بهتون قولش رو داده بودم این 16 میشه و خیلی خفنه، خیلی هم ساده است ولی خیلی کاربردیه. مثل تکنیک‌های قبلی که بهتون گفتم خیلی کاربردی بودن و ساده بودن، اینم مثل هموناست و خیلی میتونه بهتون کمک کنه. این تکنیک در مورد تارگت گذاریه، در مورد نقطه خروجه. همونطور که تو جلسات قبلی هم با هم دیگه کار کردیم، چند تا تکنیک بهتون گفتم در مورد نقطه خروج. این تکنیک هم برای تارگت گذاری و نقطه خروج ماست. قبل از اینکه این جلسه رو شروع کنیم، میخوام به دوستانی که تازه به جمع ما اضافه شدن یا این اولین ویدیویی که دارن میبینن از من بگم که حتما برید داخل چنل و قسمت اول رو ببینید که بدونید دوره EST داستانش دقیقاً چیه و چقدر این دوره خفنه. 16 تا تکنیکی بهتون دادم، چه گنج بزرگیه که بهتون رسیده و میتونید ازش استفاده کنید و توضیحات کامل اونجا دادم دیگه. وقتتون رو اینجا من نگیرم، برید اون ویدیو رو ببینید و بعدش کل دوره رو به ترتیب ببینید، چون جلسات به هم دیگه مرتبطن و اگر یه جلسه رو شما جا بندازید ممکنه جلسه بعدیشو متوجه نشید. و اما دوستانی که مبتدی هستن یا کلا 0 کیلومترن، داخل چنل من دوره مقدماتی براتون گذاشتم. از 0 بچه‌ای که هیچی نمیدونن، اصلا نمیدونن تریدینگ ویو چیه، چارت چیه، براتون آموزش کامل رو داخل دوره مقدماتی گذاشتم. لطفا اون جلسات رو اول ببینید، تمرین کنید، 1 ماه 2 ماه روش زمان بذارید، بعد بیاید سراغ دوره EST و دوره های بعدی که قراره براتون بذارم، چون پیشرفته تره و اینا رو متوجه نمیشید اگر اون دوره مقدماتی رو ندیده باشید. پس هوای بچهای تازه کار رو هم داشتم و براتون آموزش ها رو گذاشتم. مرسی که تا اینجا همراه من بودید، چنل رو حمایت کردید. همونطوری که میدونید تازه استارت زدیم و نیاز به حمایت بیشتر داریم. من سعی تلاش خودم کردم که مطالب رو جوری جمع بندی کنم که پرتی نداشته باشیم، وقتمون گرفته نشه و سریع بریم سراغ اصل مطلب و بتونیم اون تکنیک ها رو سریعا اجرا کنیم. اینکه یه فرمول دستتون باشه و سریعا بتونید اجرا کنید خیلی مهمه که من تمام تلاش خودم رو کردم داخل این دوره این اتفاق بیفته و زمانمون رو از دست ندیم. هیچ چیزی با ارزش‌تر از زمان ما نیست. در رابطه با تمرین کردن و مثال‌های بیشتر، قبلا داخل استوری صحبت کرده بودم و بهتون گفته بودم که داخل یوتیوب قرار همچین دوره‌ای داشته باشیم و صحبتی که خیلی تکرار شد این بود که خب ما کاش میتونستیم مثلا منتور داشته باشیم یا با خود تمرین کنیم این تکنیکایی که قراره به ما آموزش بدی. برای این مسئله اصلا نگران نباشید، چون آموزشامون که تموم بشه من یه بخشی رو دارم اضافه میکنم که معاملات خودم رو براتون ضبط کنم و همین 16 تا تکنیک رو استفاده کنم. اون موقع میتونید ببینید که معاملات واقعی ریل خودم چجوری داره انجام میشه، از قبل از باز کردن پوزیشن تا انتها که تارگت یا استاپمون میخوره و 16 تا تکنیک اونجا بهتر میتونید درک کنید، یعنی عملیش میشه اونجا و همراه من ترید میکنید. چجوری؟ سیگنال های رایگانی که بهتون میگم. من سیگنال های رایگانی که بهتون میدم از همین 16 تا تکنیک استفاده میکنم و دونه به دونهش رو شما میتونید با این تکنیک ها بفهمید چه اتفاقی داره میفته. سیگنال های رایگانی که بهتون میدم یعنی هم حالت لایو ترید داره برای شما، تو لایو بازار میبینید این تکنیک ها چه اتفاقی براش میفته. هم میتونید کنار من پوزیشن بگیرید، سود و ضرر با هم دیگه شریکیم هر اتفاقی بیفته. هم ببینید من چجوری مدیریتش میکنم اون معامله رو، کجا خارج میشم یا کی کنسل میکنم، چرا کنسل میکنم، طبق همین تکنیک هایی که بهتون آموزش دادم. و این خیلی اتفاق فوق العاده ایه که شما آموزش دیده باشید، مطالب دستتون باشه، از این طرف سیگنالی بگیرید که با همین تکنیک هاست، یعنی همونو دارید تمرین میکنید تو لایو بازار.
و اگرم که پوزیشن بگیرید کنار خودمون سود و ضرر داشته باشید که دیگه خیلی تو دل کارید. لینک کانال تلگرام رو من براتون استوری میکنم، حتما پیج اینستاگرام رو داشته باشید، پیج مستر سیگنال که تیک آبی داره. به جز این پیج هیچ پیج دیگه اعتبار نداره و اونجا براتون تلگرام من لینکش رو میذارم، رایگانه، بدون هیچ هزینه‌ای میتونید بیاد از سیگنال ها استفاده کنید و سیگنال ها با جزئیات کامل براتون ارسال میشه. فقط لازمش اینه که شما آموزش دیده باشید و بدونید چی به چیه. دوستانی که هیچ اطلاعاتی از ترید و بازارهای مالی ندارن مجاز به استفاده از سیگنال ها نیستن. فرقی نداره رایگان باشه یا پولی. سیگنال های ما که رایگانه ولی کلا مجاز نیستید، حواستون باشه. تکنیک تری باکس، من اسمشو گذاشتم تری باکس. تری که همون عدد 3 و باکس هم که مشخصه باکس. جلسه اول یادتون بیاد که من بهتون گفتم بازار ترکیبی از باکسای، یه باکس اصلی، بعد داخل این باکس اصلی باکسای کوچیک دیگه داریم، همینجوری ریز میشه و بازار و قیمت بین این باکس ها حرکت میکنه. اگر این جلسه رو ندیدید که باید میدیدید، این همه تاکید کردم، برید ببینید بعد بیاید سراغ این جلسه. تو این تکنیک تری باکس ما چارت رو از دور میبینیم که بتونیم باکس ها رو به خوبی تشخیص بدیم. باکس های ما همون محدودهایی هستن که تریدینگ رنج داریم، قیمت یه جای گیر کرده داره استراحت میکنه، فشردگی هست و بین یه سقف و کف مشخصیه. حالا این باکس ما شناسایی شده، نقطه ورودمون با هر تکنیکی، با هر دلیلی یه جایی ما ورود کردیم، نقطه ورودمون مشخصه، استاپمون هم گذاشتیم. میخوایم بدونیم این معامله تارگت خروجش کجاست. عدد میخوام بهتون بگم، دقیق میخوام بهتون بگم نهایت تارگتمون کجاست. حالا این نهایت تارگت میگم به این معنی نیست که دیگه از این بیشتر نمیتونه بره. تو بازار هر چیزی ممکنه، 100% نداریم، بارها تکرار کردم که 100% نداریم، اما درصد زیادی از این نقطه‌ای که بهتون میگم یا اصلاح میده یا تغییر روند داره و اینجا عقلانی منطقیه که ما از معاملمون خارج بشیم یا سیو سود 80% رو راحت داشته باشیم. شاید تا همینجا حدس زده باشید که چرا اسم این تکنیک تری باکسه. 3 تا باکس چه تأثیری برای ما داره، چه کاری قراره برای ما انجام بده. تارگت ما میشه 3 تا باکس. باکس اولمون رو که مشخص کردیم میایم اندازه سقف و کفش رو میگیریم بالا تا پایین، هر اندازه‌ای بود، انقدر بود، انقدر بود، انقدر. دیگه دارم ساده براتون مثال میزنم با دست. هر اندازه‌ای که بود اینو میایم میندازیم پایینش، مثلا داره رو به پایین شورت میاد، میایم میندازیم پایین به اندازه 3 تا باکس. باکس اول، باکس دوم، باکس سوم. به جز باکس خودمون 2 تا باکس دیگه براش مشخص میکنه. اینا رو من رو چارت بهتون نشون میدم و نگران نباشید. دارم الان به زبان ساده میگم که خیلی بهتر بره داخل ذهنتون. پس باکس اصلی، باکس اول، باکس دوم. این حالت مثلا شورتش بود. لانگش باکس اصلی، باکس دوم، باکس سوم. و این یه حالت اندازه گیریه. شما فکر کنید یه خطکش دارید، یه متر دارید، هر چیزی دارید اندازه میگیرید. باکسمون هر اندازه‌ای بود همونو در نظر میگیریم. کوچیک بود کوچیک در نظر میگیریم، بزرگ بود بزرگ در نظر میگیریم. از نوک شادو به نوک شادو این سقف و کف رو مشخص میکنیم. تارگت خروج من میشه اون باکس سومی، ته تهش اونجاست واسه من. ولی من معمولا میام یکم قبلتر از اون نقطه خارج میشم، درصد برد به قول معروف تارگت زدنم میره بالاتر، اما دقیقاً تا همون اندازه رم میتونیم ست کنیم و فرقی نداره لانگ و شورت بازار. فقط مهم اینه که ما اون باکسر رو به خوبی بتونیم ببینیم. مهمترین چیز باکس ماست و با این باکس خیلی کار داریم، چون در آینده من قراره استراتژی شخصی خودم هم بتون آموزش بدم. با این باکس ها خیلی کار داریم. حتما اینو تمرین کنید که چشمتون خوب ببینه
و روی این باکس ها مسلط بشید. در رابطه با ریسک فری داخل این تکنیک میتونم بهتون بگم زمانی که قیمت ما به باکس سوم ورود کرد بستگی داره نقطه ورود ما کجا باشه. اینو نمیتونم حالا همینجوری بهتون بگم، یعنی واقعا نقطه ورود مهمه. ولی اگر نقطه ورودمون خوب بوده باشه و توی باکس یک بوده باشه، به احتمال زیاد اون چیزی که من مد نظرم هست در میاد و زمانی که رفتیم داخل باکس 3 دیگه باید ریسک فریو داشته باشه. یا بعضیا ممکنه بگن آقا ما داخل باکس 3 میخوایم سیو سود بزنیم. من میگم اگر داخل باکس 3 خارج نشدیم از معامله باید سیو سود بزنیم. خیلی منطقیه، خیلی خیلی منطقیه. و اینو برید رو چارت ببینید، مثلا 10 بار 20 بار 30 بار 50 بار این کار رو انجام میدادید، چند بارش به نفعتون بوده. اینا حتما برید انجام بدید و برای من کامنت کنید، بگید آیا اشتباه گفتی یا درست. معمولا این حرکت که باکس یک شکسته میشه و این 3 تا باکس رو ما داریم و تارگت میذاریم، معمولا حرکتش پرقدرته، یعنی زیاد داخل باکس 2 صبر نمیکنه، زیاد گیر نمیکنه. باکس 1 تا باکس 3 رو معمولا پرسرعت میاد. اما اگر سرعت این حرکت، قدرت حرکت کم بود، چه اتفاقی میفته؟ اونجا باکس شماره 2 برای ما خیلی مهمه. توی باکس شماره 2 ما باید حواسمون باشه ببینیم آیا علائم تغییر روند یا شکست فیک میبینیم یا نه. اونجا باکس وسط میفته دیگه، حساسه. ممکنه اونجا به ما سیگنال اینو بده خب این حرکتی که اتفاق افتاد، شکستی که اتفاق افتاد فیکه و از باکس 2 میخواد تغییر روند داشته باشه. اینم یه نکته مهمه. از باکس 2 به باکس 1 میتونه پول بک بزنه، حتی یک نفوذ کوچیک. ببین نفوذ کوچیک به باکس 1 هم میتونه داشته باشه، نه که بیاد کندل ببنده، نفوذ داشته باشه، شادو بشه. اینم امکانش هست، یعنی نترسید با این اتفاق. این اتفاق هم ممکنه بیفته و بعد به سمت باکس 3 ما حرکت داشته باشه. این حالت هم اتفاق میفته و اینو بهتون گفتم که اگر دیدین داره به سمت باکس 1 تون میره، نترسید بگید این شکست فیک بود و نه. زمانی که داخل باکس 2 خیلی صبر میکنه، تایم زیادی رو داخل باکس شماره 2 میمونه، اونجاست که باید نگران بشیم. یا اینکه خیلی پرقدرت و سریع بعد از شکست به داخل باکس 1 نفوذ میکنه، اینجاها باید بترسیم. ولی وقتی با یک سرعت و ریتم ملایم این اتفاق میفته و به سمت باکس 1 مون میره، این اون پولبکیه که میتونه اتفاق بیفته و مشکلی نداره. اما من فقط یک برخورد به باکس 1 رو قبول دارم، یعنی اگر برای بار دوم بخواد به سمت باکس 1 مون حرکت کنه، اونجا جاییه که من میترسم، اونجا جاییه که من دیگه روش زیاد حساب نمی کنم. هرچند که بوده و زیادم اتفاق افتاده که بعد از برخورد دوم به باکس 1 ما اون ادامه حرکت رو داشتیم، ولی من زیاد باب دلم نیست. اینم حواستون باشه، یعنی بچه‌ای که میخوان معاملهشون رو مدیریت کنن باید این حالتها رو بدونن، اینا بهتون کمک میکنه. و اما بریم روی چارت و روی کندلا بهتون باکسا رو نشون بدم و نشون بدم این اندازه گیریه رو من چجوری انجام میدم و چجوری باید تارگت بزنیم. نقطه ورود و استاپ رو من کاری ندارم، این جلسه فقط راجع به تارگته و بهتون نشون بدم که کجا اون تارگت نهایی ماست. الان میخوام یه مثال براتون بزنم. فکر کنید ما این باکس اینجا رو دیدیم، اینجا یک رنجی داشتیم، یه فشردگی، یه استراحتی بازار اینجا داشته. من اینو میام اینجوری مشخص میکنم که بهتر ببینید سقف و کفش رو. این محدوده رو ما داشتیم و به هر دلیلی شما فکر کنید من مثلا نقطه ورودم اینجا بوده برای معامله شورت و استاپ معاملم هم انداختم پشت باکسم و میخوام ترید داشته باشم. حالا دنبال
نقطه خروجم میگردم، دنبال تارگتم میگردم. تارگتم رو کجا ست کنم؟ طبق چیزی که بهتون گفتم باکسمون رو باید اندازه بگیریم. این سقف و کف باکس رو میبینید، من میام از این بالا تا پایین رو علامت میزنم. بعد میام اینو میندازم اینجا، این میشه یه باکسم. یه دونه دیگه از این میخوام، میام دوباره از این بالا تا پایین اندازه میگیرم، میشه باکس سوم من و میندازم زیر این. یعنی تارگت من میشه اینجا، کف این باکس. من اگر این باکس رو ادامه بدم تا اینجا، این میشه باکس شماره 1، باکس شماره 2 و باکس شماره 3 و تارگت هم میشه این پایین. و حالا من بهتون گفتم چی کار میکنم. گفتم بهتون این باکس رو مثلا تا پایین پایین نمیگیرم، مثلا تارگتم رو اینجا میذارم، درصد تارگت خوردنش بیشتره. یه وقتایی هست دقیقاً تا این پایین پایین رو نمیاد، زودتر برمیگرده. به خاطر اینکه تارگت دقیق تر و بهتری بزنیم، وین ریت بهتری داشته باشه، میایم یکم قبل ترش میذاریم. این یه بگم فوت کوزه‌گری، تکنیک، تجربه از هرچی. ولی این داستانشه. وقتی این تریدینگ رنجمون شکسته میشه، باکس داریم، 1 2 تا باکس زیرش میندازیم که مجموعاً 3 تا باکس داشته باشیم و این میشه تارگت گذاری ما. باکس شماره 2 ما این باکسه. جایی که بهتون گفتم ممکنه تغییر روند ببینیم، ممکنه شکست فیک داشته باشیم. اینجا رو دقت کنید، این حرکت از تقریبا کف باکس شماره 2 به باکس شماره 1 حرکت داشته، یعنی اومده داخل باکس شماره 1 نفوذ کرده. داخل تایم 15 دقیقه قشنگ اومده برگشته داخل باکس شماره 1 ما توی تایم فریم 15 دقیقه. من اگر تو همین تایم فریم اینو ببینم، خب این اون چیزی که میخواستم رو نقص کرده، چون گفتم فقط یک نفوذ میتونه داشته باشه. اما وقتی این مولتی تایم فریم میام میبینم، توی تایم فریم 1 ساعته میبینم، داخل تایم فریم 1 ساعته از وسط باکسم شروع کرده به ضعف کندل، ضعف قدرت و برگشته به سمت پایین. هرچند که باز هم این حرکت داخل این مثال باب دلم نیست، یعنی احتمالی که ریسک فری میکردم، احتمالی که با سود کم خارج میشدم بود. اما این حرکت اگر اینجاها ضعیف میشد، طبق اون سناریویی بود که من میخواستم. هرچند که این سناریو قشنگ تا باکس شماره 3 رفته، ولی اگر اون شکلی میشد برای من ایدئال تر بود. ولی خب بازار همیشه اونقدر تر و تمیز نیست. همیشه مولتی تایم فریم دیدن خیلی خوبه. الان داخل تایم فریم 4 ساعت هم که دارم بررسی میکنم، این مثال رو من همین الان رو چارت آوردم، یعنی از قبل آماده نشده بود، همین الان اومدم براتون ضبط کنم دیدم. یعنی اینجا هم حرکتش پرقدرت بوده، قوی بوده و خوبیش اینه که تا وسط باکس 1 اومده. من تا وسط باکس 1 رو مشکلی باش ندارم، یعنی اون پولبکی که باید به باکس 1 زده بشه همیشه نمیزنه. اگر بخواد پولبک بزنه میتونه با شادو داخل باکس بیاد، ولی از وسط باکس برگرده، ریجکت بشه، که اینجا خیلی قوی اومده داخل باکسمون. یعنی تا وسط رو خیلی قوی اومده. درسته با 2 تا کندل حالا دوجی و این حرکت ها ضعف رو نشون داد، ولی حرکت قبلش خیلی قوی بوده. و اینجا فقط با اون تکنیک کندل دوجی برگشته و خوبیش اینو میگم روی نصف باکسمون، وسط باکسمون این اتفاق افتاده و همین میتونسته دلیلی باشه که ما توی معاملهمون بمونیم و ادامه بدیم، سناریو رو ادامه بدیم تا اون تارگت 3 تا باکسمون اتفاق بیفته. چند که من الان دارم خیلی اختصاصی فقط رو همین موضوع صحبت میکنم، در صورت که اینکه بخوایم تو معامله بمونیم یا نمونیم به نقطه ورودمون، استاپ گذاریمون و استراتژی که باش ترید میکنیم خیلی بستگی داره. ما یادمون باید باشه که اینا فقط تکنیکن. این 16 تا تکنیک رو ما میبریم داخل استراتژی و موارد دیگه‌ای هم کنار اینا هست که به ما میگه
آیا داخل معامله بمونیم یا نمونیم، آیا ریسک فری کنیم یا نکنیم. و مثلا این تکنیک راجع به نقطه خروج و تارگت خروج ماست، روی اینجاها ما تمرکز داریم که کجا خارج بشیم. ولی اینکه بدونیم پول بک مجاز به باکسمون بهمون کمک میکنه. اینکه بدونیم یه وقتای پول بک اتفاق نمیفته بهمون کمک میکنه، چون این تکنیک رو داریم استفاده میکنیم. اینا رو ما اگر ندونیم، ناقص باشه، فقط بگیم خب ما 3 تا باکس مشخص کردیم دیگه تمومه، نتیجه نمیگیریم. ولی این نکات بهتون کمک میکنم. یه مثال دیگه، یه نمونه دیگه هم این سمت دیدم میخوام بهتون نشون بدم. این محدوده این باکس رو در نظر بگیرید. اومدم اندازش رو گرفتم و این باکس شماره 2 و اینم باکس شماره 3. ما اینجا اگر معامله لانگ میگرفتیم، حالا نقطه ورودش هر جایی، فکر کنید مثلا اینجا، استاپش هم هر جایی، اینجا اصلا نقطه خروجش رو روی باکس 3، آخر باکس 3 میخواستیم بذاریم. ببینید تاچ نشده و دلیل این که گفتم بهتون یکم قبلتر من تارگتم رو قرار میدم به خاطر همینه، چون یه وقتایی همچین اتفاقی هم میفته و نمیذارن دقیقاً به اون ته باکس برسه. مثلا اینجاها جای خوبیه که تارگتمون رو بذاریم و خارج بشیم. حالا نه اینکه داخل گذشته داریم صحبت میکنیم بگیم خب خیلی راحته دیگه داخل گذشته صحبت میکنیم، نه. من این کار رو انجام دادم، داخل لایو بازار انجام دادم و دارم بهتون میگم. و اینجا ریوارد بیشتر جوری اتفاق میفته که ما نقطه ورودمون استاندارد باشه، با کیفیت باشه. مثلا این معامله رو به جای که داخل باکس 2 ورود کرده باشم، اگر به موقع اینجا ورود کرده باشم ریوارد بهتری طبیعتا میگیرم، یا استاپ مناسب تری تونسته باشم بذارم. پس اگر ریوارد بهتر میخوایم بگیریم و از این تکنیک استفاده کنیم، نقطه ورود و استاپمون خیلی مهمه که تو جلسات قبلی من راجبشون صحبت کردم. هم بهتون گفتم چجوری استاپای کوچیک‌تر و با کیفیت تر بزنید، هم بهتون گفتم چجوری نقطه زنی کنید، چجوری نقطه وروداتون خیلی بهتر باشه که بهتون کمک میکنه. یه پکیج کامله، نقطه ورود، استاپ گذاری، تارگت گذاری، که بهتون کمک میکنه هم ریواردهای بهتر داشته باشید، هم وین ریت بهتر. پس داخل مثال دوم الان دیدید که این مدل هم داریم که اون 3 تا باکسی که مشخص کردیم، باکس سوم ته تهش تاچ نمیشه و اگر یکم قبل ترش بذاریم میتونه نقطه خروج بهتری باشه، تارگت بهتری باشه. و این تجربه من ثابت کرده که ضرر نمی کنید اگر این کار رو انجام بدید. ولی یه موقع هست حرکت خیلی قویه، کندلا خیلی جذابن و تشخیص میدید که بذارید تا آخر بره، یا اصلا تارگت بیشتر بگیرید و روی باکس سوم اون آخرش بیاید سیو سود داشته باشید. دیگه اینا میشه اون ریزکاریای معامله گری. یه نکته طلایی میخوام بهتون بگم راجع به همین باکس ها که مشخص میکنیم. این باکس ها یه وقتایی ممکنه یه کندل 4 ساعته باشه، ممکنه یه کندل روزانه یا هفتگی باشه، ممکنه یه کندل 1 ساعته باشه و تو دل این کندل ها بریم تو تایم فریم پایین تر، این تریدینگ رنج جذاب، این موقعیت رو ببینیم و شکار کنیم. روی این باکس ها خیلی تمرکز کنید. اصلا ترید رو جور دیگه میبینید، بازار رو جور دیگه ای میبینید و خیلی راحت تر میشه کارتون، خیلی راحت تر میشه کارتون. فقط اتفاقی که میفته اینه که یه تایمایی رو نباید ترید کنید، نباید سمت بازار بیایید، چون این باکس ها رو بهتون بازار نمیده. باید صبر کنید تا این باکس ها شکل بگیره و بعد شما وارد شید. دقیقاً کاری که شکارچی میکنه، صبر میکنه اون چیزی که میخواد رو ببینه و با یک شلیک کار خودش انجام میده، شکار انجام میده. ممکنه تعداد معاملاتتون بیاد پایین تر ولی کیفیت خیلی میره بالاتر. حالا این که من استراتژیم بر پایه همین باکس هاست به کنار، ولی وقتی
این تکنیک ها رو بلد باشید و روی استراتژیاتون کار کنید، هرچی این فیلترها بیشتر بشن تعداد معاملاتتون میاد پایین تر. نمیگم به سمت کمالگرایی برید، کمالگرایی خراب میکنه کارو و نمیذاره ترید کنید، اما این فیلترها کمک میکنه که الکی ترید نکنید. کمتر موقعیت میده ولی کیفیت بالاست، وین ریت مناسب، ریوارد منطقی و خوب. بچه ریوارد حتما ریوارد 7 و 8 و 5 و 6 و 10 و 20 فوق‌العاده نیست. ممکنه ریوارد 2 فوق‌العاده باشه، ریوارد 3 فوق‌العاده باشه. بستگی به وین ریت شما داره، بستگی به عملکرد شما داره. اصلا کار عجیب غریب لازم نیست داخل بازار انجام بدیم. منطقی و اصولی باید بریم جلو. میدونم ریوارد 10 وجود داره، میدونم ریوارد 20 هم میگیرن بعضیا، نوش جونشون. شما ببینید چی نیاز دارید و چی بهتون کمک میکنه. تو دوره پیشرفته و به استراتژی خودم برسیم بهتون میگم که KPI چجوری این مشکل رو حل میکنه که دیگه دنبال ریوارد های اون شکلی نباشید یا دنبال وین ریت های آنچنانی نباشید. یه سری حرفا میخوام بهتون بزنم فوق العاده است، فوق العاده. اگر دوست دارید راجع به KPI بدونید، KPI تریدرها بدونید، خب تا اون دوره استثنایی که بهتون میگم ضبط بشه و بخوام براتون بذارم زمان میبره، فعلا نمیذارمش. اما میتونید بیاید داخل پیج اینستاگرامم، پست هایی که راجع به KPI گذاشتم، راجع به تکنیک PMM گذاشتم، راجع به تکنیک TOT گذاشتم، این پست ها رو میتونید ببینید و متوجه بشید تا حدودی که داستان از چه قراره و ما میخوایم چی کار انجام بدیم. دوره پیشرفته رو من خیلی تو استوریام تاکید کردم که بهتون کمک میکنه، یه چیز فوق العاده است. دلیل این که فعلا اون دوره رو من ضبط نمیکنم براتون بذارم، یه قسمتیش شخصیه و یه قسمتیش بحث اون تجهیزات و چیزایی که نیاز دارم، یعنی باید شرایطش فراهم بشه، اون چیزی که میخوام با اون کیفیت آماده بشه براتون بذارم که فعلا شرایطش فراهم نیست. و مورد دیگه این که دوست دارم این خانواده ما، این جمعی که داریم، کامیونیتی که داریم بزرگتر بشه و بعد بیام این مطالب رو براتون بذارم. دوست ندارم حیف و میل بشه، اینو خیلی تاکید کردم روش، چون یک گنج بزرگیه که تجربهش کردم، برایش زحمت کشیدم تا به دست آوردم و نتیجهش رو هم دیدم. تاوانهای سنگینی براش پرداخت کردم، یعنی واقعا ارزشش رو داره که تعداد افراد زیادی ببینن. چون رایگان قراره براتون بذارم، دوست دارم زمانی که منتشر میشه خیلی ها ببینن. پس تا جایی که میتونید حمایت کنید، همراه من باشید که بتونیم زودتر به اون سطح و به اونجا برسیم که این دوره رو هم براتون بذارم و حرفای خیلی خفنی میخوام براتون بزنم، نکات خیلی خفنی میخوام بهتون بگم که معامله گری شما رو زیر و رو میکنه، اصلا باورتون نمیشه، معجزه میکنه براتون. مرسی که همراه من بودید. این جلسه آخرین تکنیک از دوره EST رو با هم دیگه کار کردیم و بهتون آموزش دادم و دوره تموم شده. فقط یک قسمت مونه که قسمت بعدی میخوام جمع‌بندی کنم و یه سری نکات رو بهتون بگم. باز هم مرسی که همراه من بودید و تا اینجای کار با لایک و کامنتاتون انرژی دادید و یادتون نره چنل رو سابسکرایب کنید که آموزش‌های ما ادامه داره و در آینده معاملات شخصی خودم که قراره براتون اینجا بذارم به صورت ویدیویی، قبل و بعد و جزئیات کامل که بهتون کمک میکنه دوره EST و دوره های بعدی رو بهتر متوجه بشید. دیگه تمرینه، داخل لایو بازاره. و دوره بعدی رو که همین الان بهتون قولش رو دارم میدم، دوره ایکستریه، یه دوره بی‌نظیر که دوره ایکستری به شما کمک میکنه درآمدتون 3 برابر بشه از ترید کردن. یعنی بچه‌هایی که قبلا هم ترید میکردن این دوره به دردشون میخوره. خیلی دوره فوق‌العاده‌ایه و تمرکز روی این داره که شما درآمدتون 3 برابر بشه و ساخت استراتژی رو هم داخل همین دوره قراره بهتون آموزش بدم. منتظر قسمت بعدی که جمع‌بندی هست باشید و بعد از اون
بریم برای دوره ایکستری. یادتون نره زیر این ویدیو حتما برای من کامنت بذارید ببینم دوره ایکستری رو چطور دیدید. این تکنیک آخر بود دیگه و چقدر این تکنیک ها بهتون کمک کردن، چقدر جدید بودن، چقدرش رو بلد بودید و در کل این دوره چطور بود. دوست دارم نظرتون رو بدونم. زیر این پست حتما برای من کامنت بذارید. لایک فراموش نشه. تا ویدیوی بعد، بدرود.